گفتار اندر رأی و تدبیر ملک و لشکرکشی همی تا برآید به تدبیر کار مداروی دشمن به از کارزار چون اتفان عدو را به قوت شکست به نعمت بباید در فتنه بست گر اندیشه باشد ز خصمت گزند به تعویز احسان زبانش ببند عدو را به جاوی خسک دور بریز که احسان کند کند دندان تیز چو دستی نشاید گزیدن ببوس که با غالبان چاره زرق است و لوس به تدبیر رستم در آید به بند که اسفندیارش نجست از کمند عدو را به فرصت توان کند پوست پس او را مدارا چنان کن که دوست حذر کن ز پیکار کمتر کسی که از قطره سیلاب دیدم بسی مزن تا توانی بر ابرو گره که دشمن اگرچه زبون دوست به بود دشمنش تازه و دوست ریش کسی کش بود دشمن از دوست بیش مزن با سپاهی ز خود بیشتر که نتوان زد انگشت با نیشتر وگر زو تواناتری در نبرد نمردیست بر ناتوان زور کرد اگر پیل زوری و گر شیر چنگ به نزدیک من صلح بهتر که جنگ چو دست از همه حیلتی در گسست حلال است بردن به شمشیر دست اگر صلح خواهد عدو سر مپیچ وگر جنگ جوید انان بر مپیچ که گر وی ببندد در کارزار تو را قدر و هیبت شود 1000 ورو پای جنگ آورد در رکاب نخواهد به هشت از تو داور حساب تو هم جنگ را باش چون کینه خواست که با کینه‌ور مهربانی خطاست چو با سفله گویی به لطف و خوشی فزون گرددش کبر و گردن کشی به اسبان تازی و مردان مرد برآور از نهاد بلندیش گرد وگر می برآید به نرمی و هوش به تندی و خشم و درشتی مکوش چو دشمن به عجز اندر آمد زدر نباید که پرخاش جویی دیگر چو زنهار خواهد کرم پیشه کن ببخشای و از مکرش اندیشه کن ز تدبیر پیر کهن بر مگرد که کار آزموده بود سال خرد در آرند بنیاد روین ز پای جوانان به نیروی و پیران به رای بیندیش در قلب هیجا و مفر چه دانی کران را که باشد ظفر چو بینی که لشکر ز هم دست داد به تنها مد جان شیرین به باد اگر بر کناری برفتن بکوش وگر در میان لبس دشمن بپوش وگر خود 1000 و دشمن 200 چو شب شد در اقلیم دشمن مایست شب تیره 50 سوار از کمین چو 500 به هیبت بدرد زمین چو خواهی بریدن به شب راه ها حذر کن نخست از کمینگاه ها میان دو لشکر چو 1 روز راه بماند بزن خیمه بر جایگاه گر او پیش دستی کند غم مدار ور افراسیاب است مغزش برار ندانی که لشکر چو 1 روز راند سر پنجه زورمندش نماند تو آسوده بر لشکر مانده زن که نادان ستم کرد بر خیشتن چو دشمن شکستی بیفکن علم که بازش نیاید جراحت به هم بسی در قفای هزیمت مران نباید که دور افتی از یاوران هوا بینی از گرد هیجا چو میغ بگیرند گردت به زوبین و تیغ به دنبال غارت نراند سپاه که خالی بماند پس پشت شاه سپه را نگهبانی شهریار به از جنگ در حلقه کارزار.